با توجه به درخواست‌های زیادی که عزیزان از بنده داشتن، امروز برای شما یک ختم دیگر از ختوم بی‌نظیر این کانال که جای دیگری نمیتونید پیدا بکنید، مخصوص خود بنده است، براتون قرار میدم برای ثروت و رفع تنگ دستی. حالا در ادامه براتون خیلی از مسائل رو توضیح میدم. اگر واقعاً میخواید از این مطالب بهره مند بشید، لطفاً به دقت تا آخر برنامه همراه من بمونید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کژی و کاستی و مریضی باشید و تندرست. بارهای بار به شما گرامیان تأکید کردم اگر میخواید در زندگیتون، چه زندگی همراه با علوم غریبه چه زندگی عادیتون، رنگ برکت، نور خداوند، انرژی عظیم کائنات رو ببینید و داشته باشید، به پدر مادر و بزرگترهاتون احترام بکنید. عزیزان دوستان، امروز برای شما همونجور که در ابتدای برنامه توضیح دادم یک ختم میگذارم و برای اینکه رفع تنگ دستی بشه و ثروت. حالا من یه توضیح بگذارید بدم قبل از هر چیزی به شما عزیزان که بسیار مهمه. وقتی ما میگیم ثروت، خیلی ها فکر میکنن که الان از آسمون مثلا یک همیان طلا مثلا پول از اون بالا میفته پایین. نه عزیزان، ثروتمند شدن واقعی یعنی این که شما دستتون به کسی نیازمند نشه و به فقر دچار نشید، به نیازمندی که دست جلو کسی دراز بکنید نیازمند نشید. این رو بهش میگن ثروت. نه اینکه شما انقدر یهو گیرتون بیاد و 2 روز بعد هم یکو همه از دست بره. این رو بهش نمیگن ثروت. پس این رو اشتباه نکنید. ممکنه یکی مثلا ماهانه مثلا $200 داشته باشه، با این $200 ثروتمند باشه و ممکنه از یکی $100,000 هم داشته باشه ولی ثروتمند نباشه. پس این رو لطف کنید که یه مقداری در اینجور مسائل دقت بیشتری داشته باشید، چون من میبینم خیلی از عزیزان میگن آقا شما اگر نمیدونم این ختمه چرا نمیدونم خودت انجام. عزیزان من بارها گفتم به کسی از شما نیازمند نشدم. هر موقع اومدم گفتم آقا دست من دراز جلو شما، اون موقع شما بیاد همچین قضاوتایی رو بکنید. گرچه من مطمئنم عزیزانی که در این کانال هستن به این بلوغ رسیدن که از قضاوت و اینجور مسائل دست بردارن و کار بسیار بسیار بدی هست. خب بریم سراغ آموزش. منتها قبل از آموزش مجدداً به دلیل اینکه ممکنه این برنامه رو افرادی ببینند که برای بار اول هست این برنامه جلو چشمشون ظاهر میشه و با کانال ما آشنا میشن، یک سری چیزها رو باید قبل از این بهشون بگم. طبق معمول همیشه توضیح دادم برای هر ختمی هرچی میخواد انجام بدید ابتدا پاکسازی انجام دهید. من 2 تا پاکسازی بسیار بسیار مهم و نایاب برای همه عزیزان گذاشتم. یک رفع چسبک هست که خود این رفع چسبک دنیای بسیار بسیار عظیمی درش هست که شما رو خیلی مسائلتون رو از بین میبره. و دومی انصراف از ماورا هست که من در برنامه ها گفتم. حالا این 2 برنامه رو من در میگم که آخر همین برنامه براتون بگذارن که دیگه اینا رو هم برید ببینید اون عزیزانی که نمیدونن. پس این از این یادتون نره حتما این 2 تا کار رو انجام داده باشید. و محلی که عزیزان در آن ختم یا ختوم میگیرید یادتون نره که حتما از طریق پلیلیست پاکسازی و حصارها که در کانال هست حتما خونه رو پاکسازی کنید. این هم از این جریان. پس اینا رو انجام بدید. عرض کردم این ممکنه برای کسی که اولین بار با کانال ما برنامه ما آشنا میشه. این از این. و این رو چه کسانی نمیتونن انجام بدن؟ افرادی که عزیزان سن آنها زیر 15 ساله. من همیشه گفتم اینجور افراد سعی بکنید سنتون معمولا بالا 20 سال باشه وقتی این کارا رو میخواد انجام بدید. اولا دوم سوم من همیشه به عزیزان تاکید کردم پخته باید باشید و با این سن و سال خودتون رو نزنید بین. حالا یه عزیزانی دیگه دلشون میخواد مثلا 17 سال 18 سال هم حالا
باز هم میشه با گوشه موز چشم مثلا در اون نظر کرد. منتها بهترین است که حداقل مینیمم بالای 20 سال باشید. مطلب بعدی برای بانوان هست. اگر در ایام ماهانه طبیعی هستید، در این ایام سعی بکنید به دلیل اینکه سیگنال های ذهن شما ممکنه به هم بریزه و از یک شکل نرمال به اصطلاح در بیاید، این کار رو انجام ندید. بگذارید در زمانی باشه که این جریان در شما نباشه هنگام کار تا یک زمانی که دیگه تموم بشه. این از این. پس زمان شروع هم عزیزان طبق معمول همه چیزها قمر در عقرب نباشد. این هم از این که این رو هم بسیار بسیار مهمه و باید مد نظر نگه دارید. خیلی خوب، اینا پس الزاماً این هست که باید داشته باشید. فقط عزیزان برای این خط اتاق مجزا نیاز است. شما اگر که اتاق ندارید و همه مثلا 5 نفری، 2 نفری، 6 نفری، 4 نفری در یک محیط زندگی میکنید، نمیتونید این ختم رو اونجا بگیرید. اینم من باز بهتون بگم که در جریان باشید. خب حالا بریم سراغ توضیح این ختم که چگونه باید این ختم رو انجام بدید. طبق معمول همه چیزها که من بارها گفتم، معمولا عزیزان ختم رو من به 2 قسمت همیشه برای انجامش تقسیم میکنم. یکی بعد از نمازها برای عزیزانی که حالا در دینشون، آیینشون، در مرامشون، در مسلکشون نماز دارن، یعنی یک به اصطلاح بین خودشون و حالا خداوند خودشون یک ستایشی دارن که اسمشون میذارن نماز. حالا در هر دین آیینی ممکنه متفاوت باشه. بعد از همون تایمی رو میتونن انجام بدن. اونایی که نماز ندارن، نماز نمیخونن، دیگه این رو میتونن انجام ندن، اون خود عزیزان میدونن. اما بعد از نمازها وقتی که نماز رو خوندید، در همون جایی که نشستید، ابتدا 14 صلوات مخصوص میگید، 21 استغفار مخصوص. بعد از این که 14 صلوات و 21 استغفار مخصوص، یک مرتبه سوره چی میخوند؟ الملک. سوره الملک این را میخونید. استغفار مخصوص چه هست؟ استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این میشه استغفار مخصوص. صلوات مخصوص هم این است: اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این صلوات جای دیگه نیست، این صلوات مال بنده است که برای شما این رو گذاشتم و میگید. و سوره ملک هم که در قرآن هست و میدونید. عزیزان مهم نیست که من اینم بهتون بگم، عزیزانی داشتیم ما مثلا پیروان حضرت عیسی روح الله بودن یا پیروان حضرت موسی کلیم الله بودن، به ما میگفتن آقا به ما بزرگان دینیمون میگن یا شما میخواد قرآن بخونی یا مثلا کسی میخواد قرآن بخونه باید بره مسلمان شه. نه، همچین چیزی وجود نداره. شما همون چیزی که هست در قرآن اون رو بخونید، کاری هم نداشته باشید با اینکه هرچه هستید. خب این تا اینجا. و اما قسمت اصلیش که قسمت شب هست و حالا مثلا میتونید ساعت 9 یا 10 شب شروع بکنید که دیگه تا نیمه شب تمام بشه. قبل از اینکه بریم سراغ قسمت شب و اون ختم شبانه رو من بهتون توضیح بدم و 2 مطلب بسیار مهم هم هست که در تا آخر برنامه همراه باشید که میخواهم بهتون گفت. زحمت بکشید اگر این کانال براتون به درد بخوره یا این کانال حالا میخواید این کانال رو هم کمک بکنید، زحمت بکشید 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید ابتدا قبل از اینکه لایک رو میزنید و بعد از اون گزینه لایک یا پسندیدن رو بزنید. و با این کار بسیار کوچیک، خیلی کار کوچیکی، اصلا چیزی نیست که یه دکمه لمس کردن و 2 کلم نوشتنی، بسیار کمک بزرگی به این کانال میکنید. عزیزانی هم که اگر دریغ نکنید همچین کارهایی رو، همچین چیزهایی رو در قبال این همه چیز که من در اختیار شما گذاشتم. و اون عزیزانی که عضو کانال نشدن، خوشحال میشیم عضو کانال بشن و حتما بعد از این که عضو کانال شدن این زنگوله کانال رو عزیزان حتما بزنید، چون ما لایو پرسش و پاسخ داشتیم یا رفع اشکالی چیزی بود،
در جریان قرار بگیرید یا ما برنامه جدید در کانال گذاشتیم سریع شما اطلاع پیدا بکنید. عزیزان دیگه هم هستن که میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس یا آیدی پیپل که در دیسکریپشن موجوده میتونن به کانال کمک کنن، مثل عزیزان مثل بانو آزیتا، جناب سلطان، عزیز تاهای عزیز و بقیه عزیزانی که در خارج همیشه به کانال کمک میکنن. سپاسگزارم، خدا بهشون برکت بده. خب بریم سراغ این اصطلاح الواقع. شما عرض کردم میتونید ساعت 9 یا 10 شب این مطلب رو انجام بدید. فقط عزیزان هر ساعتی شب اول و هر مکانی شب اول شروع کردید تا آخر، همان ساعت همان مکان، لطفاً از جابجایی ساعت ها، از به هم ریختن مکان های ختم شدیداً جلوگیری بکنید. خب و اما شما الان نیاز دارید به وسیله. وسیلتون چی است؟ یک کاغذ زرد یا سفید. میتونید از A4 هم استفاده بکنید یا کاغذ کوچیک‌تر مثلا A5 استفاده بکنید. زردش یا سفیدش یه سری کاغذهایی هست شبیه به کاغذ کال که کاغذ اون طرفش دیده میشه. در معمولا حالا عزیزانی در تهران هستن میدان انقلاب این به اصطلاح لوازم تحریری زیاد دارن، یا لوازم تحریر برید بگید کاغذهای رنگی میخوام بهتون میدن، شفاف باید باشه، یعنی اون برش سعی بکنید نور دیده بشه از این طرف، از اونا بگیرید. زردش باشه یا عرض کردم که سفید باشه فرق نمیکنه. یه مقدار حبر روحانی، حالا اگر حبر روحانی هم نداشتید، من حبر روحانی رو در کانال یه برنامه‌ای دارم با همین نام، حبر روحانی یا جوهر روحانی، اون رو هم برید ببینید، طریق ساختنش رو توضیح دادم. حالا عزیزانی که ندارند میتونن یه مقداری فعلا زعفران با گلاب قاطی بکنن و با یه چوبی، مثلا چوب ریحان، چه میدونم چوب انجیر، و یا حالا نهایتا اگه هیچ کدوم از اینا بود یه خودنویس درش بریزن و این چیزی که میگم رو بنویسن که لازم هست. این کاغذی که الان دارید رو عزیزان اینجا یه بالا 786 مینویسید الله لا اله الا هو الحی القیوم. دوباره اینجا مینویسید الله لا اله الا هو الحی القیوم. دوباره اینجا الله لا اله الا هو الحی القیوم. دوباره اینجا الله لا اله الا هو الحی القیوم. یعنی یک مربع درست میکنید که این چهار طرفش الله لا اله الا هو الحی القیوم باشه. بعد اینجا چیزی که میگم رو مینویسید که یا غنی یا مغنی یا عزیز و یا کریم. اینجا هر چی میخواید میتونید بنویسید، مثلا به من این را عطا کن، آن را عطا کن به نام مثلا فلان زایده فلان. بعد پایینش هم اینجا می‌نویسید انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. این وسطش هم هر چی میخواید میتونید بنویسید دیگه. آرزوی چی دارید؟ مثلا میخواد من ثروتمند بشم، این بشم، آن بشم. بعد این رو 4 لا میکنید. یک لا اینجوری میزنید از قطر، از به اصطلاح قطر در گوشه ها، یعنی یک تراینگل درست میکنید، مثلث درست میکنید، اینجوری یه بار تا میزنید، از این ور یه بار اینجوری تا میزنید، یعنی یه خدمت شما عرض میکنم که مثلث کوچکتر میشه. این رو تا میکنید و این رو که الان نوشتید از کی باید تا بکنید؟ هر شب این باید جلوی دستتون باشه تا آخرین روز، تا زمانی که ختمتون تموم میشه. این ختم عزیزان 14 روز است. حالا من بهتون ختمتون رو توضیح میدم. هر شب این رو باید جلوی روتون اینجوری باز بکنید، دارید میخونید، هر چی میخونید باید به این فوت بکنید، بدمید، اینجوری فوت بکنید به روی این کاغذ. این رو تا روز آخر که بهتون میگم اونجا باید تا بزنید. فعلا تا نمیزنید، شب هم موقع خوابیدن باید بذارید زیر همون بالشتون که میخواید بخوابید و جابجا نباید بکنید. فقط لحظه‌ای میخواد ختمش رو بکنید در میارید، دوباره میخونید، دوباره میذارید زیر همون بالش تا آخرین روز دیگه، روز آخر تا میزنید. خب حالا ختم چه است؟ وقتی وارد اتاق شدید عزیزان یادتون نره، همیشه من بهتون گفتم اسراف و تحسین باید
بخونید. وقتی که اسراف و تحسینتون رو خوندید بعد ختم شروع میکنید. حالا جلوتون اگر مثلا 3 تا شمع باشه، یه شمع باشه بهتر، نداشتید هم اشکال نداره. بخوری که برای اینجا لازم دارید یک مقداری کندر هست یا همون لبان اونسا هست، به اضافه یه دانه اسپند، به اضافه برگ گل محمدی داشتید خیلی بهتر. اگر نداشتید میتونید یه مقداری از صمغ عربی استفاده بکنید. این هم بخور کارتون که هنگامی که دارید میخونید و اون کاغذ رو هم آخر سر اینجوری روش میکشید، میگیرید اون بخور به این کاغذ هم بخوره. بسیار خوب. حالا بعد از اینکه اسراف و تحسین اینا رو خوندید و اومدید نشستید و این مسائل، باید چه بخونید؟ 1 مرتبه عزیزان سوره الملک میخونید، 1 مرتبه سوره قاف میخونید، 1 مرتبه سوره چی میخونید؟ یاسین میخونید عزیزان. سوره یاسین در هر مبین که شما رسیدید میبایست این چیزی که میگم رو بخونید. آیه شماره 2 و 3 طلاق از اینجا شروع باید بکنید که و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب و من توکل الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شیء قدرا. تا اینجا این رو در هر مبین که شما رسیدید 41 مرتبه باید بخونید. بعد 41 مرتبه یه بار فوت میکنید روی اون کاغذ. اینا رو هر کدوم خوندید یه بار فوت میکنید روی کاغذ. اینم خوندید و دوباره ادامه سوره یاسین رو میخونید دوباره. این عزیزانی که وقت ندارند، حالا میبینم مثلا صبح کارمندم میخوان نمیرسن، آزار اذیت ممکنه بشه، وقتشون زیاد طولانی بشه، میتونن به جای 41 مرتبه 21 مرتبه بخونن. اما عزیزانی که میتونن بیکار هستن، در خونه وقت دارن یا کارشون در خونه است، حتما 41 مرتبه رو بخونید. بعد این هم آخر سر یک دعایی هست که باید بخونید. وقتی اینا رو خوندید تموم شد، یک دعایی هست. دعام این هست: اللهم یا غنی یا مغنی یا رب کاف و نون انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له. بعد اینجا به له رسیدید، این رو باید بگید که مثلا خداوندا بار الها، اینجا به زبان خودتون میگید که خداوندا بار الها، بار پروردگارا، از عالم کائناتت، از انرژی های خلصت برای من این تنگ دستی رو از بین ببر و دریچه های رزق و برکتت، دریچه های سلامتیت، هر چه که میخواید رو بر مثلا فلان زایده فلان بگشا. کن فیکون. الله لا اله الا هو الحی القیوم. ساده است. اللهم یا غنی یا مغنی یا رب کاف و نون انما امره اذا اراد شیئا ان یقول. دعاتون رو میخونید به نام مادرتون، کن فیکون. بعد الله لا اله الا هو الحی القیوم. این رو هم چقدر؟ 3 مرتبه باید بخونید و روی اون دعا باید روی اون کاغذ بدمید. هر چه خوندید روی اون باید بدمید. 3 بار، هر کدوم یه بار میدمید، یعنی 3 بار کلا روی اون کاغذ در این دعا میدمید. وقتی که این تموم شد، این رو که تموم کردید عزیزان، سر به سجده میگذارید و در سجده میگید که یا غنی یا عزیز ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم یا 14 مرتبه یا 21 مرتبه میگید. تموم شد، رفت. بعد هم عزیزان اون کاغذ رو باید به همون صورت بگذارید زیر بالشتون، یه جوری باشه کسی نمیدونه برداره ببره. بعد در این طول 14 روز حداقل باید شما 7 شب در اون اتاق بخوابید عزیزان. این رو من بهتون میگم دیگه، حالا کسی نکرد خودش میدونه. این از این. یه رازی داره که من راز قدرتمندتر شدنش رو بهتون
بگم برای اینکه عملتون قدرتمند باشه در طول روز تا می توانید عزیزان سوره کوثر بخوانید. حالا 5 بار، 2 بار، 7 بار، 20 بار، چقدر خودتون میدونید میتونید. مهم نیست که زیاد کم بخونید دیگه، حداقل 7 بار، زیادتر از مثلا 21 بار 41 بارم نباشه. حالا 12 بار 13 بار نشمارید چند باره، یه چند باری بخونید. این برای عملتون، قدرت عملتون بسیار بسیار مفیده. و اما مطلبی که نیازه این هست که اگر شما خواستید از عمل انصراف کنید، از عمل خواستید انصراف بکنید، 3 مرتبه سوره چی میخونید عزیزان؟ زلزال. به کلمه اشتاتن رسیدید، اشتاتن رو 3 مرتبه میگید، ادامه سوره رو میخونید. در آخر هم 7 مرتبه میگید انصرف و انصرف، این 7 مرتبه تکرار میکنید. میگید هرچی به واسطه این عمل در زندگی من انرژی وارد شد یا من ارتباط برقرار کردم، بندهای انرژی پاره بشه و اون عزیزان به مکان خودشون بازگردن. بارک الله فیکم و علیکم. 1 بار حمد میخونید و 1 بار توحید. این هم انصراف عملتون. فردا هم به واسطه اینکه خب چند روز این ختم رو ادامه میدادین، یک کفاره به نیازمند بدید عزیزان. این از این را هم بهتون بگم عزیزان، از ممکنه روز 4م 5م اوایل کار ممکنه شما رو در خواب رویاتون بیان سری چیزها بخوان منصرف کنن از این راه. اینو بهتون بگم اگر یه همچین چیزی دیدید بدونید که عملتون داره خیلی درست پیش میره و به شدت عملتون رو پیش برید. و در یک روزی ممکنه روز 5م 6م یا 9م 10م در خواب که نه، در رؤیای شما عده‌ای تشریف بیارن و چیزی به شما هدیه بدن. ممکنه انگشتری بدن، چیزی به شما هدیه، شما رو جایی ببرند و اینها که انشالله اجابت میشید. اونایی که مطمئنم در بار اول اجابت میشن که شک نکنید، ولی اونایی که در بار اول اجابت نشن در بار دوم شک نکنید که اجابت میشن. ختم روز یک شنبه یا 5 شنبه در اول ماه قمری یا هفته دوم شروع بکنید، یا هفته اول یا هفته دوم عزیزان. امیدوارم که در پناه دادار پایدار باشید. کانال رو حمایت بکنید. این کانال برای اینکه ادامه داشته باشه واقعا به یک جایی رسیده که من رغبتم بسیار کمه برای ادامه راه این کانال. واقعا ادامه بدید، حمایت بکنید کانال رو تا 1 ماه آینده. واقعا اگر ببینم این کانال همین جوری داره بسیار شل و بدون حمایت جلو میره، واقعا دیگه در این کانال عملا چیزی برای موندن نداره. و شما عزیزان هستید که از قدیم میگم مستمع صاحب سخن رو بر سر ذوق آورد. اگر واقعا میبینید این کانال به درتون میخوره و میخواید این کانال ادامه داشته باشه، همینجور این برنامه رایگان در اختیار شما قرار داده بشه، لطفاً حمایت بکنید. وگرنه مطمئنا این کانال رو خواهم بست و فقط برای اعضای خواهد بود که قدر کانال رو بدانند. در پناه دادار باشید تا لایو یا آموزش دیگر. دادار پایدار یا رو یاور شما گرامیان.